ساز سیمرغ. اشوه و رقص کمان سروز پهلوان رسول بخش بر جان سیمها مرا تا دشت بهت و ویرانی میبرد. برون از زمان، برون از مکان، من همراه تو هم پهلوان، مرا با خود ببر بر بلندای کوه کمان ابروی دلدار و آنجا سیمرغ مقدس را زیارت می کنم، سیمرغ بیگانه را بر گرد حلقه وحدت وجود. ملودی سیمرغ در زهیرک یا سیم و یا معادل هندی سارنگ اجرا می شود. این قطعه بیشتر در مراسم گواتی زار و باد بسیار کاربرد دارد. ریتم یا تمپوی این قطعه را در اصطلاح بلوچی کوپگو یا یکلتی میگویند. به تعبیری مردمان بلوچستان را باور بر این است که آهنگ این ملودی بسیار به نوای سیمرغ افسانه‌ای که فرزندان خیش را فرا می‌خواند شبیه است. از لحظه آغاز این ملودی آنان که در مجلس حاضرند اندک اندک با ساز همراه می‌شوند و رفته رفته با اوج گرفتن ملودی آنان نیز به اوجی آسمانی میرسند و از خود بی خود میشوند. آنچنان که در آن مجلس تو گویی هیچ عاقلی را نمیابی، گویی همه دیوانند و همراه با اوج و فرود ساز سیمرغ رقصی از درون جان آغاز میکنند. آنچنان که تمامی اعضا، دست و پا و شانه و سر و گردن، همه و همه با تکاندن شانه ها رقصی دیوانه‌وار در میانه میدان می آغازند. آسمانیان با دیدن آنان به شادی و شعف پرداخته و می خوانند که یک دست جام باده و یک دست جعد یار، رقصی چنین میانه میدانم آرزوست.